حالا که ویل آرکا رو داریم یه رفرنسی داریم برای گذاشتن شولدر لاین که خب روی بلت لاین افتاده و ما بعداً به بلت لاین رو میذاریم. شولدر لاین رو من توی 2 قسمت میخوام بذارم و در واقع از اینجا تا اینجا یک کرو و از اینجا به بعد یک کرو دیگه. خب این من اول میذارم، درجه‌شو بالا میبرم، یه همینایی بهش میدم. تو نمای تاپ هم جاشو درست میکنم. و قسمت دوم اول سعی میکنم با الاین کردن این کانتینیتی رو درست کنم. اگه نشد از روش دیگه استفاده. من فکر میکنم این یه مقدار باید پایین تر بیاد. شاید به اینم مربوط میتونه باشه. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Oh, your daddy's rich and your mama's good looking. So hush, little baby, don't you cry. One of these mornings you're going to rise up singing. Then you'll spread your wings and take to the sky. Till that morning, there's nothing can harm you. Mama standing by.
the sky. Till that morning, there's nothing can harm you. So hush, little baby, don't you cry. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting by, you know I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life, and I feel. خب از اونجایی که دیگه اختلاف سطح روی قسمت شولدر لاین بوکاتی شیرون داریم و یه فرو رفتگی توی این قسمت دیده میشه و در واقع اینا هم مستقیما بلند نشده به لبه و همینطور مثلا همین باعث میشه که توی این نما هم ما یه فرو رفتگی رو به بالا داشته باشیم، یعنی در واقع یه سکشن عمودی میخوره توی این قسمت. برای همین توی مدل باید از 2 تا سکشن استفاده کنیم و در واقع مدل سازی رو با سکشن پایینی انجام بدیم و بعد نسبت به دومی بلند کنیم یا برسونیم به دوم. خب من برای این کار یه کپی از این میگیرم و میارمش پایین‌تر. منتها این در واقع این سکشن دوم از یه جای همراستا میشه و بنابراین توی این قسمت در این فرو رفتگی دیگه کم کم از بین میره و حس نمیشه و این یه سکشن صاف میشه. پس من این دوتا رو روی هم قرار میدم توی قسمت در واقع آخرش و آخرین نقاطش. و من این پوینت ها رو خاموش میکنم که بهتر دیده بشن. این دوتا پوینت آخر این رو روی پوینت آخر رو میذارم که همراستا بشه و همینطور پوینت های بعدی. تا بعد دیگه در کنترل پوینت ها رو دوباره روشن کنم و این پوینت رو روی اون قرار بدم. اینم نزدیکترش میکنم یه مقدار و اینم یه مقدار میارم بالاتر. حالا به سمت داخلم میشه برد، یه مقدار میارم بالاتر چون زیادی پایین داده بودمش. حالا فقط یه کپی از این میگیرم و این رو در کپیش رو الاین میکنم با پایین. قبل از الاین کردن کرو رو آخرین پوینتش رو میارم که کاملا جدا بشه و بتونیم راحت الاین رو اجرا کنیم. خب پوینتش رو انتخاب میکنم و من میذارم اینجا و بعد الاین میکنم. خب الان ببینید این دوتا تقریبا تو آخرین نقطه، یعنی دقیقاً تو آخرین نقطه با هم برابرن و قبل از اون به هم نزدیک میشه. من میخوام پایینی رو یه مقدار نزدیکتر کنم به بالایی، یعنی یه مقدار زودتر با هم دیگه یکی بشن. برای همین این پوینت آخر رو باید جابجا کنم. چون الاین کردیم باید هیستوری رو پاک کنیم. تو این قسمت از قسمت دیلیت از دیلیت کانستراکشن هیستوری استفاده میکنم. هیستوری این کرو رو پاک میکنم. الان دیگه الاین نیستن. حالا پوینت آخر رو میگیرم و روی پوینت آخر این یکی قرار میدم. خب الان ما بعد از اینکه این کارو کردیم عملا کانتینیوتی کروچر رو بین دو تا کرو پایین از دست دادیم، ولی خب نیازی هم بهش نداشتیم. یعنی الان دیگه به طور کامل بین این دو تا کرو ما کروچر نداریم، اما این همین تنجنسی بودنش و یه مقدار نزدیک کروچر بودنش کافی. اما خب از اون طرف کرومون خیلی راحت تر در واقع مچ میشه با کرو بالایی. فقط کافی که اینجا سکشن بذاریم و میبینیم که اگه من این رو
سرفیس بزنم و بر اساس این سکشن پایین مدل سازی رو انجام بدم، بعدا میتونیم یک بلند بزنیم به قسمت بالا و اون سکشن عمودی رو ایجاد کنیم. برای فقط نسبت به قسمت پایین این کار رو انجام بدیم.